lại bài phim đó.
Ya que ondan 15 liraya oldu falan kurtarmaz. Uçağı böyle. Uçağı böyle. Bu ne ya? Yani اما نهار نخوردی نهار بدم بفرما نهاره نهار بدم بخور بفرما نهار ببین چون تو گفت دوباره هم کم شده ایران هم به همون تناسب کم زمینش چیزام هستش دیگه قربی.
دو تا کوچیک بده. با چی؟ فقط همین چیز اول نه گوشا برای این دو